سلام دوستان، خوش اومدید به اپیزود دوم ویژه برنامه جام جهانی. امروز قراره با کیارش عزیز، همون چنل کیا مدیا و چنل سامانشو وان در خدمتتون باشیم. و موضوع ویدیو هم که همونطوری که حتما روی تامل مشاهده کردید و تایتل هم نوشته شده، معرفی ورزشگاه و شهرهای میزبان جام جهانیه. البته پارت اول، چون ما تعداد شهرها و استادیوم ها زیاد بود و توضیحاتی که ما میخوایم بدیم دربارش، دیتیلی که میخوایم بدیم دربارشون خیلی زیاده. اگر میخواستیم توی یه پارت بذاریم فکر کنم بالای 5 6 ساعت ویدیو میشد. به خاطر این ما سعی میکنیم تو 3 تا ویدیو که 6 تا شهر رو اول معرفی میکنیم و استادیوماشو، بعد یه 5 تای دیگه که این 6 تا مال آمریکا هستش، دوباره یه 5 تا از آمریکا هستش و اگر اشتباه نکنم 5 تای مابقی 2 تا از کانادا هستش و 3 تا از مکزیک هستش. براتون معرفی میکنیم، سعی میکنیم که تمام اطلاعاتی که داشتیم رو در اختیارتون بذاریم. امیدواریم که از دیدن این ویدیو هم لذت ببرید. اگر چنل ها رو سابسکرایب ندارید، همین الان رو دکمه سابسکرایب بزنید. 2 تا چنل هستش و کلابریشن کردیم. حتما کیا مدیا رو هم سابسکرایب کنید و سامانشو رو هم حتما سابسکرایب کنید. زنگوله ها رو حالت آل بذارید. کلی قرار بهتر کنیم با هم تا روز آخر جام جهانی. کیارش جان، درود بر تو. مایک در اختیار تو. سلام علیکی. اگر میخوای با بچه‌ها بکنید در خدمت هستیم. درود سامان جان، امیدوارم خوب و خوش باشید. همینطور درود میفرستم به مخاطبای عزیز سامان شو و همینطور که خوشحالم در خدمتتون هستیم مجدد برای قسمت دو برنامه و اینکه همونطوری که خودت گفتی قراره به شهرها و استادیوم که قراره این جدیدی 60-70 روز رو برای ما سازن بپردازیم و در موردش صحبت کنیم. در خدمت همه هست. من هستم در خدمت. خدمت که از ماست کیارش عزیز. من به نظرم بیدرنگ بریم سراغ ویدیو. من برای اینکه شروع کنیم، هم شهر آتلانتا اولین شهریه که میخوایم معرفیش کنیم. میدونم که تو یه توضیحات کوتاه و یه دلنوشته میشه گفت، چی میشه گفت بهش، کیارش عزیز آماده کردی برامون، برای بچهای مخاطب که لذت ببرن. امیدوارم که مورد پسندشون هم قرار بگیره. بشنویم صحبتهای تو رو، بعدم من سعی میکنم که توضیحات شهر و استادیوم رو براتون بخونم. آتلانتا شاید بیشتر از هر شهر دیگه ای در جنوب آمریکا شبیه شهری باشه که مدام خودش رو از نو ساخته. شهری که بارها سقوط کرده، سوخته، تغییر کرده و دوباره بلند شده. و شاید برای همین وقتی در خیابوناش قدم میزنی همیشه حس میکنی گذشته و آینده همزمان کنار هم زندگی میکنی. آتلانتا از بیرون ممکنه فقط یه شهر مدرن آمریکایی به نظر، برج‌های بلند، بزرگراه‌های عظیم، استادیوم‌های فوق مدرن و شرکت‌هایی که اسمشون رو همه دنیا میشناسه. اما زیر این ظاهر مدرن تاریخ سنگینی جریان. این شهر یکی از مهمترین نقطه‌های جنبش حقوق مدنی. خیابون‌هایی که امروز پر از کافه، موسیقی و نورند، زمانی محل تظاهرات، مبارزه و تغییر بودند. و هنوز هم انگار بخشی از اون انرژی داخل این شهر موند. شاید برای همین آتلانتا فقط یک شهر اقتصادی نیست. شخصیت داره، روح داره. وقتی شب میشه تازه بخش واقعی شهر بیدار میشه. موسیقی از همه جا شنیده میشه. بارها و بارها خیابونها پر از آدم میشن و حس میکنی شهر بیشتر از اینکه روی قوانین رسمی زندگی، روی ریتم خودش حرکت میکنه. و اون ریتم سالهای ساله که روی فرهنگ آمریکا تأثیر میذاره. خیابون‌های آتلانتا رو پایتخت واقعی هیپ هاپ مدرن آمریکا. هنرمندایی که از این شهر بیرون اومدن فقط موسیقی نساختن، فرهنگ ساختن، طرز لباس پوشیدن، حرف زدن، حتی نوع نگاه به زندگی از همین خیابون‌ها وارد فرهنگ جهان.
ولی آتلانتا فقط درباره موسیقی یا تجارت نیست. این شهر عجیب بلده آدمها رو دور هم جمع کنه. شاید به همین دلیل بود که وقتی 1996 المپیک اینجا برگزار شد، این شهر ناگهان خودش رو به تمام جهان نشون. و حالا بعد از سالها جام جهانی دوباره همین فرصت رو به آتلانتا میده. شهری که انگار دقیقاً برای رویدادهای بزرگ ساخته شده و وقتی جام جهانی 2026 شروع بشه احتمالاً خیابونای آتلانتا پر از پرچم، موسیقی و آدمهایی میشه که از سراسر دنیا اومدن و شاید جالبترین بخش ماجرا این باشه که این شهر از قبل با تنوع و تفاوت غریبه. آتلانتا سالهاست یاد گرفته آدمهای مختلف رو کنار هم نگه داره و شاید برای همین جام جهانی در این شهر فقط یه تورنمنت فوتبال نباشه، بیشتر شبیه لحظه‌ای باشه که تمام چیزهایی که آتلانتا رو ساخته، موسیقی، فرهنگ، تاریخ، رسانه و آدمها همزمان وارد صحنه. مرسی ازت، لذت بردیم. منم میخوام اطلاعات درباره شهر آتلانتا بخوام بدم بهتون. آتلانتا پایتخت ایالت جورجینیاس ببخشید جورجیاس و یکی از مهمترین شهرهای جنوب شرقی آمریکا محسوب میشه. این شهر به خاطر تاریخ سیاسی فرهنگی نزدیک به آمریکایی و آفریقایی و موسیقی و رسانه و اقتصاد قدرتمندش شناخته میشه و در سالهای اخیر به یکی از سریعترین شهرهایی که در حال رشد بوده تبدیل شده توی آمریکا. جمعیت شهر آتلانتا یه چیزی هلوش بیش از 6 میلیون نفر هستش. زبان اصلیشون انگلیسیه، واحد پولشون که دلاره و ارتفاع سطحیش از دریا حدود 320 متره و آتلانتا در منطقه پوشیده از جنگل و تپه‌های سرسبز قرار گرفته است. آب و هوای آتلانتا آب و هوای نیمه گرمسیری میشه گفتش داره که تابستوناش گرم و مرطوب و بارونیه، زمستوناش هم نسبتا معتدل و بهترین زمان واسه سفر به آتلانتا بهار و پاییز پیشنهاد شده و آتلانتا یکی از مهمترین مرکزهای اقتصادی آمریکا محسوب میشه. دفترهای مرکزی بسیاری از شرکت‌های بزرگ جهان توی این شهر قرار داره. برای مثال CNN، دلتا ایرلاینز و د کوکاکولا کمپانی. فرودگاه بین‌المللی هم که دیگه مشخصه یکی از شلوغ‌ترین فرودگاه بین‌المللی آمریکا رو داره آتلانتا که اگر اشتباه نکنم اسمش هارتفیلد هستش، هارتفیلد جکسون هستش. فرهنگ و موسیقیش هم که آتلانتا یکی از مهمترین شهرهای موسیقی آمریکا مخصوصا در سبک های هیپ هاپ و آرنبی هستش. هنرمندان زیادی از این شهر اومدن و فرهنگ خیابانی موسیقی آن تأثیر بزرگی روی فرهنگ مدرن آمریکا گذاشته است. در رابطه با ورزشش هم که آتلانتا یکی از مهمترین شهرهای ورزشی آمریکا محسوب میشه و تیم‌های مختلفی در لیگ‌های مختلفی هم داره. این شهر قبلا میزبان سامر المپیک یا المپیک تابستونی در سال 1996 بوده و آتلانتا توی جام جهانی 2026 هم یکی از شهرهای اصلی میزبان جام جهانی هستش که مسابقات مهمی قراره توش انجام بشه. ما حالا مسابقات رو قرار شد مثالاشو نزنیم و نگیم که سر کشورها بگیم تو چه ورزشگاهی و توی چه شهری قراره بازیاشون انجام بشه. کیارشان اگر نکته‌ای هستش که من جا گذاشتم در رابطه با توضیحات آتلانتا ممنون میشم بهمون بگی. من این اطلاعاتی بود که حالا خودم به دست آوردم، اگر اطلاعاتی هست که تو میتونی بهش اضافه کنی ممنون میشم بهمون بگی. اسدمون جان، اطلاعاتی که گفتیم خیلی کامل و جامع بود و به همه چیزی که میشد در مورد این شهر گفت تقریبا اشاره کردید. بعد من یه عذرخواهی هم میکنم، من بار اولمه دارم همچین اجرایی میکنم، اگر توپقی چیزی هست عذرخواهی میکنم دیگه، به بزرگی خودتون ببخشید. به نظرم بریم واسه استادیومش. بفرمایید.
خب بریم برای معرفی استادیوم آتلانتا. من اجازه بدید عکس رو براتون بیارم اول که اصلا یکی از ورزشگاه محبوب منه. اصلا قبل از اینکه بخوایم استارت بزنیم برای ضبط ویدیو به کیارش داشتم گفتم چقدر ورزشگاه خوشگل و خفنیه. به نام مرسدس بنز، اگر اشتباه نکنم درست میگم کیارش جان؟ آره دیگه، باید آتلانتا مرسدس بنز هستش. این هم عکسش هستش. حالا توضیحاتی هم که درباره استادیومش هستش و من الان براتون میخونم. اگر توضیحاتی تو جزئی میتونی بدی کیارشان بگی ممنونت میشم. سامان جان، یک توضیحاتی مثل توضیحات شهر آتلانتا در مورد استادیومش میخوام. بفهم. مرسدس بنز استادیوم فقط یک ورزشگاه معمولی نیست، بیشتر شبیه تصویری از آینده ورزش و سرگرمی. وقتی این ورزشگاه ساخته شد، خیلی‌ها فقط درباره تکنولوژی عجیبش حرف، سقف متحرک عظیم، نورپردازی‌های آینده و نمایشگرهای غول‌پیکر و معماری که بیشتر شبیه فیلم‌های علمی تخیلی بود تا اما چیزی که این ورزشگاه رو خاص کرد فقط تکنولوژی نبود، فضایی بود که می ساخت. مثلا شب‌هایی که مسابقات آتلانتا یونایتد برگزار میشه، کل فضای اطراف ورزشگاه تغییر میکنه. هزاران نفر با لباسهای قرمز و مشکی وارد خیابونهای اطراف میشن و موسیقی از بارها و کافه ها شنیده میشه و شهر برای چند ساعت شبیه یک فستیوال فوتبالی عظیم میشه. بعضی‌ها فقط برای دیدن بازی نمیان، بعضیا برای تجربه اون حس مشترک میان. حسی که وقتی 10,000 نفر همزمان فریاد میزنن، ناگهان واقعی. یکی از مهمترین اتفاقایی که در این ورزشگاه برگزار شد، سوپر بول بود. یکی از بزرگترین رویدادهای ورزشی آمریکا که میلیون‌ها نفر در سراسر جهان اون رو تماشا. اما مرسدس بنز فقط درباره ورزش آمریکایی نیست. کنسرت‌های عظیم جهانی، مسابقات ملی فوتبال، فینال‌های مهم و رویدادهای رسانه‌ای زیادی توی این ورزشگاه برگزار شده. برای همین خیلی‌ها این ورزشگاه رو فقط یه استادیوم نمیدونن، در شبیه یه مرکز عظیم، تجربه جمعی مدرن میشه. و شاید جالبترین بخش ماجرا این باشه که این ورزشگاه دقیقاً نماد همان چیزی است که جام جهانی 2026 قرار باشه. یعنی جایی که فوتبال باید رسانه، تکنولوژی، اقتصاد و احساسات میلیون ها آدم و همزمان به هم وصل کنه. و احتمالاً وقتی جام جهانی شروع بشه، مرسدس بنز استادیوم برای چند هفته تبدیل میشه به یکی از مهمترین نقطه های جهان، جایی که آدم ها از 10 کشور مختلف کنار هم میشینن و برای 90 دقیقه همه تفاوت ها رو فراموش میکنن، شروع به ساختن زندگی برای بقیه انسان دنیا. مرسی ازت. حالا منم اطلاعاتی که دارم در رابطه با ورزشگاه مرسدس بنز استادیوم، خب همونطوری که میدونید با قبلا هم گفتیم این ورزشگاه در شهر آتلانتا قرار داره و یکی از مدرن ترین و آینده نگر ترین استادیوم های جهان محسوب میشه. این ورزشگاه در سال 2017 افتتاح شده و جایگزین ورزشگاه قدیمی اون شهر تقریبا میشه گفت جایگزین اون ورزشگاه شده. سال افتتاحش همونطوری که گفتم 2017. هزینه ساخت حدوداً 1.6 میلیون دلار، ببخشید 1.6 میلیارد دلار. ظرفیت فعلی برای جام جهانی، چیزی که حالا حدودی دارن میگن، حدوداً 71,000 نفره و سربازی. معمار شرکت فکر کنم هوک هستش اگر اشتباه نکنم، کمپانی هوک. مالک آرتور بلانک اگر اشتباه نکنم هستش. و یکی از معروفترین ویژگی های این ورزشگاه سقف متحرک عظیم آن است که شبیه لنز دوربین طراحی شده و هنگام باز شدن ظاهری شبیه یک سازه علمی تخیلی ایجاد میکنه. داخل ورزشگاه هم یک اسکوربورد دایره 360 درجه‌ای قرار دارد که یکی از بزرگترین صفحه نمایش‌های ورزشی جهان به حساب میاد. مرسدس بنز استادیوم یکی از ورزشگاه‌های اصلی جام جهانیه و طبق برنامه فعلی چند بازی و مسابقه مهم قراره توی این ورزشگاه برگزار
بشه که بازم ما میگیم ما واسه بازیایی که توی این ورزشگاه قراره انجام بشه سر کشورها وقتی قراره توضیحی درباره کشور رو بدیم سر اون تایمش دقیقا میگیم که این کشور رو تو چه شهری و چه ورزشگاهی قراره بازیاشون انجام بشه و توضیحات دیگه هم که تو دقیقا گفتی که چه رویدادهای دیگه بجز فوتبال توی این ورزشگاه قرار یعنی انجام میشه. یه موضوعی که هستش نوع همین میگم این قضیه همین سقف متحرکش خیلی چیز عجیب غریبیه و این سازه واقعا انگاری از آینده داره میاد کیارش و واسه من به نوعی واقعا یه حسرت به عنوان یه ایرانی همچین ورزشگاهی از دور دارم میبینم. میخوام ببینم اطلاعات جدا از حالا این اطلاعات تو داری که بهمون بدی درباره اینکه زمان ساختش چقدر شده و یه سری هم حالا درباره قیمت بلیط هم قراره توی این ویدیو اگر موافق باشی صحبت بکنیم چون قیمت بلیط هم خیلی میگفتن که دربارهش صحبت کنید توی ویدیو و اگر تو صحبتی داری درباره این موضوع خوشحال میشم بشنوم. درسته سامان جان، همونطور که گفتم این ورزشگاه کلا به عنوان یک نماد بیشتر ساخته شده آینده باشه و در مورد این که به این ورزشگاه یا حالا هر ورزشگاه قیمت های بلیط به چه صورته، که فیفا کلا این جام جهانی اومده یک سیستم تقریبا میشه گفت سیستم امریکایی گذاشته برای، چون همیشه فروش بلیط طوری بود که شما وقتی بلیط رو میخریدید غیر قابل فروش بود، به اسم شما صادر میشد، حتی کالر آیدی برای شما صادر میکردن و قابل تغییر نبود. ولی الان اومدن برای جلوگیری از بازار سیاه و اینکه خب تفاوت قیمتی بلیط های جام جهانی امریکا با تمام جام جهانی خیلی بزرگه، به خاطر اینه که خب توی امریکا صنعت سرگرمی و حالا هر گونه انتی خب همیشه گرونتر برگزار و نمیشد با اون قیمت های قبلی با این کار رو انجام بده. اینا قیمت رو اومدن مثل بورس شناورش کردن، یعنی شما نمیتونید هر روزی که برید سر بزنید به سایت و قصد خرید داشته باشید. قیمت یه چیز متفاوتیه نسبت به عرضه و تقاضا. و یه چیز جدیدتر هم که گذاشتن اینه که کسایی که بلیط خریدن قسمتی داره که فروش مجدد میتونن انجام بدن، یعنی دقیقا میتونن افراد بیزینس رو بخرن و دوباره اونجا بذارن برای فروش، ولی خب اگه فروش نره بلیتشون دیگه پولشون بر نمیگرد. یعنی باید یه جور یه جور بازار سیاه قانونی خودمونه دیگه درسته؟ این احساس کارو میکنم کردن که بازار سیاه به وجود نیاد دیگه، چون آره ولی اونجا خب یه جوری چون فیفا داره نظارت میکنه، یعنی نمیتونه کسی بلیتو بیاره به چه میدونم، هر کسی میتونه تعداد استادیوم بفروشه محدودی بلیت دستی. بخره. این نمیتونه یک نفر بره 100 تا بلیت بخره، هر نفر میتونه یکی خودش بخره، یکی برای همراه، اگر خانواده معرفی کنید 4 نفر. ولی بلیتی که شما میذارید برای فروش مجدد فقط بلیتی رو میتونید بفروشید که به نام خودتون یا اون همراه اول باشه. یعنی شما ماکسیموم میتونید 2 تا بلیط رو فروش مجدد کنید. برای همین این جلوگیری میکنه از بازار سیاهی که کسی بخواد 100 تا بلیط رو معامله بکنه یا کاری انجام. همچین چیزی توی جام جهانی قبلی توی قطر بود یا نبود؟ نه این اولین بار فیفا این کارو میکنه و خب اگه یادتون باشه فیفا از جام جهانی 1994 که اولین بار امریکا میزبان جام، اون موقع هم اولین بار بود که اومد اصلا تیکت فروشی جام جهانی ها تغییر داد و چیزی به اسم پیش فروش درست کرد، چون قبل از اون عین حالت قدیمی میرفتن ورزشگاه و تیکت می‌خریدن. و دقیقا الان هم همین کار رو کرد، یعنی تغییراتی که باید فیفا بده همیشه انگار وابسته شده به امریکا و الان هم این تغییر بزرگ رو انجام داده که به نظر من خیلی مهمه، چون وقتی تعداد تیم‌ها رفته بالا یه قیمت‌هایی یه بازی‌هایی بیشتر طالب داره، خب باید اون بازی قیمتش بره بالاتر و بازی که کمتر طالب داره به خاطر پایین اومدن چون کف قیمت نداره ممکنه تا $20 حتی قیمت یه تیکت بیاد پایین. هم اینطوری هم همه ورزشگاه ها پر میشه، هم هر بازی مناسب متناسب با
مهم بودنش درآمدش رو ایجاد میکنه. ببین من حالا زیاد نخواهیم این بحث رو طولانیش کنیم، فقط یه چیزی ذهن من رو درگیر کرده. الان مثلا رقمایی که داره شنیده میشه، چه میدونم 7500 دلار، 10,000 دلار، که تو میگی اینا همون بلیتاییه که برای فروش مجدد خود مردم دارن میذارنه، درسته؟ نه سامان جان، بلیت اگر ورزشگاه دیگه جایی نداشته باشه اون موقع فقط و بلیت های فروش مجدد هست. ولی کسایی که بلیت فروش مجدد هم میذارن معمولا جایی رو میذارن که دیگه خب اشغال شده دیگه نیست، کسی میخواد اونجا بگیره مجبوره بره اونو بگیره. این قیمت ها که دارید میگید مال بازی های خاصه، یعنی یه موقع شما دارید بازی نیمه نهایی رو میخرید. هر بازی توی ورزشگاه تقریبا مثلا جام میخوام جهانی بدونم قبلی مینیمومش چقدره، مینیمومش هیچ چقدره، مینیمومی اطلاعی داری؟ نداره، با این شناوره. و به عنوان مثال اگه یه ورزشگاه هنوز 20,000 نفرش خالی باشه، عین بورس روز به روز قیمت اون بلیت میاد پایین تا خرید بشه. ولی اگه یه بازی خیلی هجوم برده شده باشه براش، مثل بازی فینال که قیمت هایی که شما دارید میگید برای جای عادیه، بعد کتگوری های بازی که استادیوم ها هست توی جام های جهانی قبلی ماکسیموم 4 کتگوری، یعنی 4 تا تفاوت جایی که شما میشستید. ولی توی این جام جهانی 14 تا کتگوری داره، یعنی خیلی متفاوت جاهایی که میشینید قیمتاش. و این قیمت هایی که دارید میگید بیشتر کارهای رسانه‌ایه، چون خیلی ساده است. از سایت فیفا خودتون میتونید هر بازی و دلتون بخواد برید قیمتش رو ببینید. الان من دارم میبینم به عنوان مثال بازی ایران و مصر رو چند روز پیش من هنوز تیکت هایی داره که با 470 دلار، 500 دلار پشت دروازه است، ولی تا این حد هم داشت 1400 دلار. و ماکسیمومش الان مال بازی ایران و مصری که قراره توی سیاتل انجام بشه، ماکسیمومش الان 2900 دلار بود که اون بلیط های وی آی پیش بود. یعنی بازیه که مشخص خیلی براش هنوز بازار داغی به وجود نیامده. البته چیزی که من دیدم، چون هر کشور حدود 4,000 تا تیکت مینیموم به فدراسیونش تعلق میگیره، ولی اون چیزی که من دیدم توی ورزشگاه و خود نقشه نشون میده کمتر از 7,000 نفر خالی بود. اگه اون 2 تا 4,000 تای فدراسیون ها رو پر شده حساب بکنی، یعنی فعلا بازی ایران و 7,000 تا دیگه بیشتر جای خالی. مرسی ازت. پس حالا به قول تو بازی که مثلا آنقدر آب و تابی هم از لحاظ دید جهانی، یعنی جذابیت جهانی نداشته باشه، مینیموم از 400 500 دلار میشه گفت هست تا 2,000 خورده ای دلار که وی آی پیش باشه. و بازیایی هم که حالا طلبش بیشتر باشه به قول خودمون، یعنی اون مخاطبش بیشتر باشه و بازارش خیلی داغ باشه، این رقم ها هم هست. پس 7,000 تا 10,000 تا هم پس میتونه باشه، میتونه حتی باشه. بیشتر. الان برای فینال هست. و ببخشید توی حرفتون فقط یه چیز رو نه نه اصلاح کنم سامان جان، اینه که اون مینیمومی که میگی این مال بازی ایران و مصر بود. خیلی بازی های دیگه هست، من حتی دیدم تیکتی کسی خریده با 70 دلار. یعنی بازی بوده که توی اون موقعی که اوج خرید بلیط ها بوده خیلی کمتر خواهان داشته، این افت کرده. ولی خب وقتی خریداش شروع میشه دوباره قیمت ها نزولی میشه. ولی من کسی و مطمئنم که با 70 دلار هم بلیت بازی رو خریدن. خیلی هم عالی. آقا بریم سراغ شهر بعدی. شهر دوم که میخوایم معرفی کنیم شهر بوستون هستش. من تصویرش هم اینجا بیارم برای مخاطبین عزیز. کیارش مایک در اختیار شما. بوستون اه، بوستون بیشتر از اینکه شبیه یه شهر آمریکایی معمولی باشه، شبیه جاییه که گذشته هنوز داخلش زنده مونده. در بعضی خیابونای شهر اگه آسمون خراشهای دور دست و نبینی، ممکنه حس کنی زمان کنتر حرکت. ساختمونها آجرهای قدیمی دارن، کوچه های سنگ فرش شده وجود داره و کتاب فروشی های کوچک و کافه هایی که انگار دهه هاست همونجا موندن رو میتونی به راحتی ببینی. و به شهر حالتی دادن که کمتر جایی در آن
و شاید برای همین بوستون همیشه کمی متفاوت احساس میشه. این شهر از همون اول بخشی از شکل‌گیری آمریکا بود. انقلاب، اعتراض، دانشگاه، روزنامه، بحث‌های سیاسی و ایده هایی که بعدها کشور رو تغییر دادن. سالها همین خیابونها جریانی رو ساختن که باعث به وجود اومدن آمریکای متحد. ولی چیزی که بوستون رو خاص میکنه فقط تاریخش نیست، اینه که هنوز هم شهریه که روی فکر کردن زنده. شاید هیچ شهری در آمریکا به اندازه بوستون این همه دانشگاه، آزمایشگاه و کتابخانه و در عین حال آدمهایی که دائما درباره آینده فکر میکنن نداشته بود. در کافه‌های اطراف دانشگاه‌ها گاهی حس می‌کنی همه مشغول ساختن نسخه بعدی جهانه و با این حال بوستون هیچ وقت کامل مدرن نشده. هنوز هم نوعی غرور قدیمی توی این شهر جریان داره. همون غروری که در ورزشش هم دیده میشه. هوادارهای بوستون فقط طرفدار تیم‌هاشون نیستن. انگار بخشی از هویت شهر رو دارن ازش دفاع میکنن. وقتی مسابقه مهمی برگزار میشه کل شهر وارد حال و هوای دیگه ای میشه. بارها پر میشه خیابونها و بسیاری از شلوغی هایی که توی این بارها هست باعث میشه آدم ها درباره بازی طوری حرف بزنن که انگار با همدیگه خصومت شخصی دارن و شاید برای همین جام جهانی 2026 در بوستون حس متفاوتی خواهد، چون این شهر از قبل میدونه رقابت بزرگ یعنی چی. اما جالبترین بخش ماجرا شاید تضاد خود شهر باشه. از یه طرف شهری قدیمی با ساختمان‌هایی که صدها سال تاریخ رو دیدن و از طرف دیگه یکی از مهمترین مرکزهای تکنولوژی و پزشکی آینده و وسط این همه تضاد فوتبال قرار وارد این شهر بشه. هوادارانی قراره از سراسر دنیا وارد خیابونها بشن و زمانی محل شروع انقلاب‌های آمریکا رو دوباره پر از فریاد کنن. پرچم کشورهای خودشونو کنار ساختمونهای تاریخی بالا ببرن و شهری که همیشه پر از دانشجو و پژوهشگر و تاریخ نگار بوده برای چند هفته تبدیل به بخشی از بزرگترین جشن فوتبال جهان میشه. و شاید همین بوستون رو خیلی خاص میکنه. شهری که حتی وقتی به آینده نگاه میکنه گذشتش رو فراموش. مرسی از این اطلاعات زیبا و این نوشته قشنگ. آقا بریم ما هم یه توضیحات ریزی بدیم، البته به گرد پای کیارش عزیزم که نمیرسیم. بوستون یکی از قدیمی ترین، تاریخی ترین و مهمترین شهرهای ایالات متحده آمریکا است. این شهر مرکز ایالت ماساچوست هست و نقش بسیار بزرگی در شکل‌گیری تاریخ سیاسی، علمی و فرهنگی آمریکا داشته است. ایالتش که گفتیم ماساچوست. حالا من انقدر سر این استرس داشتم کیارش که اینو میخوام بگم گفتم زبونم بگیره کار جمعه دیگه، قشنگ کلی میم در میاد از این یه تیکه. جمعیت این شهر ارزم به حضور شما بوستون جمعیتش بیش از 4.5 میلیون نفر حدوداً تخمین زده شده. زبان اصلی انگلیسی و واحد پولشون هم که دلار آمریکا. موقعیت جغرافیایشون شمال شرقی آمریکا در کنار اقیانوس اطلس. بوستون یکی از مهمترین شهرهای دانشگاهی و علمی جهان محسوب میشه و بسیاری از پایتخت فکری آمریکا، بسیاری از حالا آدم‌ها، بسیاری از مردم اون رو پایتخت فکری آمریکا میدونن. آب و هوای بوستون 4 فصله و تابستان‌های گرم و مرطوب، پاییز خنک و بسیار زیبا، زمستان سرد و برفی، بهار معتدل و بارانی. تاریخ و اهمیت سیاسی بوستون بوستون نقش بسیار مهمی در استقلال آمریکا داشته و بسیاری از اتفاقات معروف انقلاب آمریکا در این شهر رخ داده. از مهمترین رویدادهای تاریخیشون هم میتونیم حالا بوستون تی پارتی همون بهش اشاره کرد
این شهر هنوز هم فضای تاریخی خاصی دارد و ترکیب ساختمان‌های قدیمی با معماری مدرن بخش مهمی از هویت بوستون رو ساخته است. عرضم به حضور شما که دانشگاه معروفش هم میتونیم بهش یه دو تا دونه اگر بخوایم اشاره کنیم، هاوارد یونیورسیتی و بوستون یونیورسیتی هستش. و باز هم درباره ورزشش نوشته که بوستون یکی از دیوانه‌وارترین شهرهای ورزشی آمریکاست و هواداران شهر شهرت زیادی دارند. در رابطه با این هواداران شهرش و ورزش که معروف دیوونه وار ورزشیان، چیزی میدونی که بهمون بگید کیارش عزیز؟ آره سامان جان، هواداره بوستون خیلی معروفن به اینکه همونجوری که گفتم انگار دارن از اون شهر دفاع میکنن. یه ارتشی هم که اومدن به ورزشگاه و حتی میگم توی گفتگوهاشون توی بارها که گوش میکنی، توی بار میشینن مثلا مسابقه ببینن، افرادی که از خارج از بوستون رفته باشن اونجا احساس میکنن اون افراد با هم خصومت شخصی دارن یا نشستن دعوا میکنن. و خب چند تا شهر داریم این حالت رو داره، ولی بوستون یه چیز متفاوتی که داره اون جمعیت جوونش هم حالتی. و حالا در مورد ورزشگاه توضیح دادیم، یه سری چیزای کاملتری دوباره در مورد. ببخشید من این میکروفون رو آف میکنم که صدا دالبی نشه. و آره حتما بریم سراغ اصلا ورزشگاهش. اتفاقا تصویرش هم آوردم واسه مخاطبین ببینن. ورزشگاه ژیلت استادیوم واقع در شهر بوستون، که حالا من یه سری توضیحات میدم، اگر چیزی رو کم و کسری بود حتما بهمون به این اطلاعات ما اضافه کن کیارش عزیز. ورزشگاه ژیلت در سال 2002 افتتاح شده و به عنوان خانه یکی از موفق‌ترین تیم‌های تاریخ NFL شناخته میشه. سال افتتاح 2002 هزینه ساخت حدوداً 325 میلیون دلار. این 325 میلیون دلار هم لازم به ذکری که بگیم برای سال 2002 بوده. ظرفیت فعلی برای جام جهانی حدوداً 65 هزار نفر. دیگه ارزم به حضور شما که ژیلت استادیوم بیشتر به خاطر فضای عظیم مسابقات NFL و هواداران پرشورش شناخته می شود، اما طی سالهای گذشته به یکی از مهمترین مراکز برگزاری فوتبال، کنسرت و ایونت های بزرگ رسانه‌ای در شرق آمریکا تبدیل شده است. یکی از معروفترین بخش های ورزشگاه برج و پل عظیم ورودی آن است که شبها با نورپردازی روشن می شود و فضای اطراف ورزشگاه را شبیه یک مجموعه سرگرمی مدرن آمریکایی می کند. که بازم توضیحات بعدیش درباره بازی هاست که چه بازیهایی قراره توش انجام بشه که ما بارها گفتیم دیگه اینا رو سر موقعش معرفی کشورها قراره بهش بگیم. اگر نکته چیزی هستش که تو هم میدونی درباره استادیوم به اون بگی ممنون میشم کیارش عزیز. خواهش میکنم یه توضیح کلی در مورد ورزشگاه میدم. ببین، ژیلت استادیوم بیشتر از هر چیزی بوی فوتبال آمریکایی میده، نه اون آره فوتبالی که دقیقا ما. میخواستم بگم کریکت یعنی یه جورایی دیگه درسته، بازی فوتبال آمریکاییه دیگه بله، استادیومش. اکثر ورزشگاه میزبان جام جهانی در اصل با ساخته شدن برای اون فوتبالی که حالا راگبی بهش میگن یا فوتبال آمریکایی میگن، چون آمریکایی ها وقتی میگی فوتبال اونو میگن فوتبال. و چیزی که ما بقیه من گفتم دنیا بهش کریکت میگن اصلا فوتبال راگبی بوده. میگن سوکر یا حالا ساکر، همچین چیزی اسمی. و خب یه اختلاف بزرگی که با انگلیسی ها دارن سر این مسئله است. و حالا رئیس جمهورشون هم یه چیزی خواست به فیفا اعلام کنه، گفتش که آمریکایی ها باید دیگه یواش یواش یاد بگیرن که فوتبال که جام جهانی داره. در صورت ژیلت استادیوم بیشتر از هر چیز بوی فوتبال آمریکایی میده، نه اون فوتبال جام جهانی. اون فوتبال خشن و پر سر و صدای آمریکایی که سالها بخشی از فرهنگ بوستون و نیو انگلند بوده.
اگه یه روز پاییزی اطراف ورزشگاه قدم بزنی قبل از اینکه حتی واردش بشی فهمی اینجا فقط محل برگزاری مسابقه نیست. پارکینگ های عظیم پر از آدمایی میشه که ساعتها قبل از بازی اومدن و بعضیا کنار ماشیناشون باربیکیو روشن کردن. بعضی موسیقی پخش میکنن و بعضی فقط با لباسهای تیمشون ایستادن و درباره بازی حرف میزنن. این فرهنگ آمریکایی یکی از چیزاییه که ژیلت استادیوم رو خیلی خاص. یا برای خیلی ها مسابقه از لحظه سود شروع نمیشه، از ساعتها قبل شروع میشه و شاید برای همین وقتی وارد ورزشگاه میشی انرژی عجیبی داخل و فضا جریان داره. سالها این ورزشگاه قلمرو نیو انگلند بود، تیمی که با قهرمانیاش عملا تبدیل به بخشی از هویت ورزشی آمریکا شد. شب‌هایی که تام بریدی داخل این استادیوم بازی میکرد بعضی وقتا کل فضای ورزشگاه شبیه یک انفجار صوتی مهیب. اما چیزی که ژیلت رو برای جام جهانی 2026 جالب میکنه دقیقا همین تضاد. ورزشگاهی که سالها نماد فوتبال آمریکایی بود و اونها فوتبال مدرن دنیا رو مسخره میکردن، حالا قراره میزبان بزرگترین تورنمنت فوتبال جهان بود. و احتمالاً عجیبترین تصویرش همون لحظه خواهد بود که هزاران هوادار فوتبال واقعی از کشورهای مختلف وارد همون سکوهایی میشن که سالها فقط رنگ تیمهای آمریکایی رو دیده بود و اونها ترجمه فوتبال رو چیز دیگه ای میدون. پرچمهای آرژانتین، مراکش، پرتغال، آلمان یا هر کشور دیگه جایی بالا میره که سالها پر از پرچمهای تیم محبوب این شهر بود و شاید همین بخشی از جادوی جام جهانی باشه، اینکه برای چند هفته حتی ورزشگاه هم هویت جدیدی پیدا. ژیلت استادیوم تا امروز میزبان سوپربول ها، کنسرت های عظیم، مسابقات بین‌المللی و رویدادهای رسانه‌ای بزرگی بوده. هنرمندای خیلی بزرگی مثل تیلور سویفت، بیانسه و امثال اینها اینجا اجرا داشتن. هر بار کل فضای اطراف این ورزشگاه تبدیل شده بوده به یه شهر کوچیک موقت، ولی جام جهانی احتمالاً حس متفاوتی خواهد، چون این بار فقط طرفداران یک تیم یا خواننده نیست. بار جهان میتونه وارد ژیلت استادیوم بشه و بگه فوتبال واقعی. مرسی ازت. اگر موافقی بریم سراغ شهر سوم که اگر اشتباه نکنم دالاسه. بشنویم صحبت های تو رو در رابطه با دالاس. کیارش جان صدای منو داری ببخشید عزیزم؟ مایکم بسته بود، عذرخواهی میکنم. نه خواهش می‌کنم. در مورد دالاس بخوام بگم، دالاس شهریه که عاشق بزرگ بودنه. همه چیز اینجا انگار باید بزرگتر، پرنورتر، پر سر و صداتر باشه. بزرگراه‌ها عظیمند، استادیوم‌ها غول پیکرن، ماشین‌ها بزرگن و حتی اعتماد به نفس شهر هم از دور دیده میشه. شاید هیچ جمله‌ای به اندازه همان جمله معروف تگزاسی‌ها دالاس رو توصیف نکنه که میگن everything is bigger in Texas. میگن همه چیز توی تگزاس بزرگتره. اما پشت این ظاهر پرزرق و برق، دالاس فقط یه شهر ثروتمند آمریکایی نیست. این شهر بخشی از اسطوره مدرن آمریکاست. شهری که همزمان بوی نفت، تجارت، ورزش، موسیقی کانتری و سرمایه‌داری آمریکایی رو میده. جایی که کابوی‌های قدیمی برج‌های شیشه‌ای مدرن رو هنوز کنار خونه‌های خودشون که به صورت قدیمی نگه داشتن باهاش زندگی. وقتی شبها تو خیابونای شهر حرکت میکنی، نور برج‌ها، موسیقی زنده و رستوران‌های شلوغ و بارها به شهر حس عجیب. دالاس همیشه میخواد نشون بده که زنده و شاید مهمترین بخش شخصیت شهر اون غرور معروفش باشه، چیزی که آمریکایی‌های اصیل هنوز دوست دارن اون شکلی باشن. دالاس هیچ وقت سعی نمیکنه متواضع
ورزش هم دقیقا همین حس. هواداران دالاس کابویز سالهاست تیمشون رو فقط یه باشگاه ورزشی نمیبینن، بیشتر شبیه نماد قدرت و هویت تگزاس نگاه. مسابقات بزرگ اینجا بیشتر شبیه شوهای عظیم آمریکاییه تا فقط یه بازی ورزش. دقیقا به همین دلیل جام جهانی 2026 کاملا به دالاس میاد، چون جام جهانی مدرن هم فقط فوتبال نیست، نمایش، رسانه، هیجان و زندگی جهانی. و دالاس عاشق نمایش های بزرگه. وقتی هوادارای برزیل، آرژانتین، فرانسه، مکزیک یا حتی خود آمریکا وارد این شهر بشن، احتمالاً خیلی زود وارد ریتم مخصوص شهر دالاس، همان حس پر انرژی، بلند، شلوغ و بیوقفه‌ای که این شهر تمام افرادی که بهش مجذوب خودش میکنه. اما جالبترین بخش ماجرا شاید تضاد دالاس، شهری که هنوز ریشه های قدیمی تگزاس رو حفظ کرده ولی همزمان یکی از مدرنترین و شاید ثروتمندترین شهرهای آمریکا. همین تضاد باعث میشه دالاس موقع جام جهانی بیشتر از یک میزبان ساده به نظر بره، بیشتر شبیه صحنه عظیمه برای یکی از بزرگترین نمایش‌های جهان که باز هم فوتبال. مرسی ازت. توضیحاتی هم که حالا یعنی اطلاعاتی هم که من میخوام بگم از دالاس به این شکله که یکی از بزرگترین و مهمترین شهرهای ایالت تگزاس و آمریکا محسوب میشه. این شهر به خاطر اقتصاد قدرتمند، فرهنگ خاص تگزاسی، ورزش و تجارت و سبک زندگی عظیم و پرزرق و برق مردم شناخته میشه. جمعیت شهر دالاس حدوداً بیش از 8 میلیون نفر گفته میشه که جمعیت داره، بیش از 8 میلیون نفر. دالاس در شمال ایالت تگزاس قرار گرفته و یکی از مهمترین قطب‌های اقتصادی و تجاری آمریکا به حساب میاد. آب و هوای دالاس توی ماهای تابستون بسیار گرم و آفتابی، زمستون معتدل، بهار و پاییزم گرم و نسبتا خشکه. آب و هوای دالاس کاملا حس جنوب آمریکا و تگزاس رو دارد. آفتاب شدید، فضاهای باز بزرگ و تابستانهای طولانی. دالاس یکی از مهمترین شهرهای اقتصادی آمریکا محسوب می شود و شرکت‌های بزرگی در آن حضور دارند. زمینه‌های اصلی اقتصاد شهر فناوری، بانکداری، انرژی و نفت و حمل و نقل و رسانه و مخابراته. دالاس ترکیب عجیبی از فرهنگ سنتی تگزاس و زندگی فوق مدرن آمریکایی است. از یک طرف هنوز فرهنگ کابوی، موسیقی کانتری و فضای کلاسیک جنوب آمریکا در شهر دیده می شود و از طرفی دیگر برج‌های عظیم و مراکز خرید لوکس و زندگی مدرن شهری بخش بزرگی از هویت دالاس رو ساختند. در قسمت ورزشش هم دالاس یکی از مهمترین شهرهای ورزشی آمریکاست و تیم‌های معروف زیادی دارد، از جمله همون دالاس کابوی و تیم‌های دیگه. ورزش در دالاس فقط سرگرمی نیست، بخشی از فرهنگ و غرور شهری محسوب میشه و دالاس یکی از مهمترین شهرهای میزبان جام جهانی 2026 خواهد بود و مسابقات در ورزشگاه AT&T استادیوم برگزار خواهد شد که در ادامه عکس ورزشگاه هم براتون میذارم سر موقعی که بخوایم توضیحاتی درباره ورزشگاه بدیم. در رابطه با موسیقی و سرگرمی شهر دالاس به خاطر موسیقی کانتری و بلوز و حالا BBQ معروف تگزاسی و سبک زندگی پر انرژی جنوب آمریکایی شناخته می شود. اگر توضیحاتی باز داری در رابطه دالاس بدیم ممنون میشم تا من عکس استادیومش رو بیارم و توضیحاتش رو آماده کنم. سامان جان توضیحات زیادی ندارم، ولی کلا دالاس چیزیه که همیشه دوست داره قدرت نمایی کنه توی و اون مردمش هم همون روحیه رو دارن،
کاوبوی، خودشون آمریکایی هست. و حالا اگه قرار بود از خوشمزه های دالاس بگیم، خب همون که خودت گفتی باربیکیو، همه دنیا معروف باربیکیو دالاس. و در مورد ورزشگاهشون هم اگه بخوام بگم که حالا بعد شما هم کاملش کنی، همه چیز اونجا بزرگتر طراحی میشه دیگه، برای همین ورزشگاه هم خیلی بزرگه. اون ورزشگاهی که اونجا ساخته شده، از همون لحظه ای که به اطراف ورزشگاه نزدیک میشی دقیقا حس میکنی وارد جایی شدی که انگار برای عظیم بودن ساخته شد. یعنی پارکینگ های بی پایان میبینی، سازهای عظیمی که از کیلومترها دورتر دیده میشه و یه صفحه نمایش غول پیکری که انگار وسط هوا معلق موند. و شاید هیچ ورزشگاهی در آمریکا به اندازه خانه همون دالاس کابویز، نماد فرهنگ امریکایی و مخصوصا نماد تگزاس و اون حرف معروفشون که همه چیز توی تگزاس بزرگتره نباشه. سال هاست که این ورزشگاه یکی از مهمترین نمادهای ورزشی تگزاس محسوب میشه و جایی که مسابقات NFL اون برگزار، خیلی رویی هم توی اون ورزشگاه همیشه انجام شده. و مثلا شبهایی که کنسرت های بزرگ اینجا برگزار میشه، کل فضای اطراف ورزشگاه تبدیل به شهر موقت، یعنی هزاران نفر از سرتاسر تگزاس و حتی ایالت های اطراف میان و خیابونا قفل میشه و نورهای عظیم ورزشگاه تمام آسمان اونجا رو روشن. اما چیزی که به نظر من AT&T استادیوم برای جام جهانی 2000 خاص میکنه، این فقط عظمتش نیست، اینه که فوتبال قرار وارد قلب فرهنگی و بشن، جایی که کسایی که بیشترین آمریکایی بودن و برای خودشون احتمالاً قرار عجیب ترین تصاویر جام جهانی رو جلوی چشماش که هزاران نفر با پیراهن‌های رنگارنگ فوتبال زیر همون سقفی جمع میشن که سالها فقط صدای NFL شنیده میشد و سالها نماد غرور امریکایی بود و الان هر کشوری بتونه فریاد شادی برای خودش و پرچم کشورش رو. یه چیز خنده‌دار بگم کیارش، من توی اطلاعاتی که حالا مثلا جمع کرده بودم، چون قسمت موسیقی بود فکر میکردم بی بی کیو یه سبک موسیقیه. من خودم تعجب کردم داشتم میخوندم، نگو منظورش همون باربیکیو. خودم من اصلا واقعا خنده مردم وقتی تو داشتی میگفتی همونطوری که تو گفتی باربیکیو، گفتم من باربیکیو نگفتم. بعد یه لحظه فکر کردم بودم بی بی کیویی که خوندم نگو باربیکیو بوده. یعنی اینم یه سوتی خیلی خاص و قنج و منج و جمع و جور تقدیم به مخاطبا. آره اون باربیکیو بود بچه، بی بی کیو نبودش. در رابطه با استادیومش هم که همونطوری که تو گفتی ایتی انتی استادیوم، ورزشگاه ایتی انتی در شهر دالاس قرار دارد و یکی از عظیمترین و پرهزینه ترین ورزشگاه جهان محسوب میشه. این ورزشگاه در سال 2009 افتتاح شده و خیلی ها آن را نماد فرهنگ عظیم آمریکایی می‌دانند. در سال 2009 هزینه ساخت این ورزشگاه 1,300,000,000 دلار برآورد شده. ظرفیت ورزشگاه حدوداً 80,000 نفره که قابل افزایش هستش، مثل اینکه تا 100,000 نفر. عرضم به حضور شما که تیم اصلیشون هم که دالاس کابوی هستش. یکی از معروفترین ویژگی های این ورزشگاه صفحه نمایش غول‌پیکر مرکزی آن است که حالا تو تصویرم بچه ها دارن میبینن. سقف متحرک داره، سقف متحرک هستش، طراحی فوق مدرن و فضای لوکس داخلی هم باعث بیشتر شبیه شدن به یک شهر کوچیک سرگرمی بهش میگن. تقریبا میشه که شهر کوچیک سرگرمی میشه به لقب دادن به این ورزشگاه. این ورزشگاه یکی از مهمترین میزبان‌های جام جهانی 2026 و تعداد زیادی مسابقه در آن برگزار میشود که حدوداً، حالا ما میگیم حدود 8 تا بازی قراره مثل اینکه توی این ورزشگاه فقط برگزار بشه.
عرضم به حضور شما دیگه همین دیگه. حالا علاوه بر فوتبال، رویدادهای دیگه هم که همون کنسرت هایی که تو چند تاشون رو توضیح دادی، مثال زدی، بوکس و ایونت های عظیم رسانه‌ای توش برگزار شده. اگر توضیحی هستش که بخوای ادامه یعنی اضافه کنی به این ورزشگاه بشنویم کیارش عزیز. نه سامان جان، در موردش دیگه هر چیزی شما کامل گفتی. در مورد دالاس هم گفتیم. دالاسیا خودشون دوست دارن ما تا صبح ازشون بگیم. اگر اندازه بقیه شهر رو ازشون بگیم فکر کنم براشون. یعنی انقدر خودشیفتن. آره دیگه، کلا ببینید اون فرهنگ امریکایی که حالا مختص تگزاسه و دالاس یه جوری بیشتر از بقیه شهرها نمایندگی کنه. چون دالاس، البته شهرهای دیگه ای هم داریم که حالا در موردش بعد حرف، ولی دالاس به خاطر اینکه یه جوری میتونیم بگیم جزو ثروتمندترین شهرهای امریکاه و تونسته هنوز خودشو همون حالت کابوی نگه داره. حداقل اگه فیلم سریال یلوستون رو دیده باشن، به اون سریال خیلی میتونید حس کنید این که اینها واقعا برای نگه داشتن اون آمریکایی بودن خودشون خیلی جنگید و چون تونستن هم بجنگن، اصالتشون رو نگه دارن و هم ثروتشون رو افزایش بدن، یه چیز خیلی خاصی شدن. یعنی خیلی متفاوته. هم شما حس میکنی یه امریکایی 150 سال پیش رو هنوز میتونی اونجا ببینی، هم از طرفی میبینی که تونستن از لحاظ مالی، از لحاظ خیلی چیز رشد کنن و به اون شعار معروف که توی تگزاس همه چیز برن به شدت وفادارن دیگه. در مورد استادیومش خیلی هم عالی. من ارزم به حضور شما که شهر بعدی شهری نیست جز هیوستون. اگر موافق باشی شروع کنیم به هیوستون رو معرفیش کنیم. مایک در اختیارت. من تصویر الان میارم واسه بچه ها هیوستون رو ببینن و صحبت تو رو بشنویم روش. هیوستون شاید بیشتر از هر شهر دیگه ای در آمریکا شبیه آینده باشه. نه اون آینده ای که توی فیلم های علمی تخیلی، بلکه آینده ای که آدم های مختلف از سراسر جهان آرام آرام کنار هم ساخت. وقتی در خیابان های هیستون حرکت میکنی خیلی زود فهمی که یک هویت واحد نداره و شاید دقیقا قدرتش هم در بعضی محله ها حس میکنی داخل آمریکا لاتین. چند خیابان بعد رستوران های آسیایی، عربی یا آفریقایی رو میبینی. زبان های مختلف از همه جا شنیده میشن و شهر انگار دائما در حال ترکیب فرهنگ. هیوستون سالهاست یاد گرفته که چطور آدمهای متفاوت رو کنار هم نگه داره و شاید برای همین فوتبال توی این شهر حس طبیعی تری داره. برخلاف بعضی از شهرهای آمریکا که فوتبال هنوز مهمان محسوب، در هیوستون فوتبال بخش بزرگی از زندگی روزمره مردم. برای میلیون ها مهاجر فوتبال چیزی بود که از کشور خودشون با خودشون به اونجا و بخشی از خانه رو که پشت سر گذاشته بودن اونجا ساختن و حالا همه اون فرهنگ ها قراره در جام جهانی 2020 داخل همین شهر به هم برسن. اما هیستون به خاطر تنوع فرهنگی فقط معروف نیست، در حس عظیم، بزرگراه‌های بیپایان، پالایشگاه‌های عظیم، آسمون‌خراش‌ها و صنعتی که سالها موتور اقتصاد آمریکا. هیوستون شهریه که انرژی رو ساخته، شهریه که روی نفت، تجارت بندرها و بعدتر فضا ساخت. و شاید جالبترین بخش شخصیت شهر همین ارتباطش با فضا بود. وقتی مردم اسم هیوستون رو میشنون خیلی ناخودآگاه یاد ناسا میفته. انگار این شهر از قبل به همه چیز بزرگتر از زمین فکر. و شاید
همین نگاه باعث شده هیوستون همیشه حس بین‌المللی داشت. شب‌های شهر حال و هوای خودشو داره. رستوران‌ها، موسیقی لاتین، بارهای گرمای هوا و شهری که حتی نصف شب هم انگار کاملا بیداره. و وقتی جام جهانی شروع بشه احتمالاً این انرژی چندین برابر. هوادارهای از مکزیک، برزیل، آرژانتین، اروپا، آفریقا، آسیا وارد شهری میشن که از قبل برای جهانی بود آماده بوده و بسیار تمرین. و شاید به همین دلیل هیوستون در جام جهانی فقط یه شهر میزبان نباشه، بیشتر شبیه نقطه‌ایه که جهان برای چند هفته واقعا داخلش جمع میشه، چون این تجربه رو سالهای سال زندگی کرده و انسانهای اونجا به خوبی بلدن چطور کنار هم زندگی کنن بدون اینکه تفاوت‌های همدیگه. مرسی ازت. حالا اطلاعاتی هم که من دارم، هیوستون یکی از بزرگترین و چند فرهنگی ترین شهرهای ایالات متحده آمریکا است. این شهر در جنوب ایالت تگزاس قرار داره و به خاطر صنعت انرژی و تنوع فرهنگی و فضانوردی و اقتصاد عظیمش شناخته می شود. همونطور که گفتیم از ایالت تگزاس هستش هیوستون و جمعیت این شهر حدوداً بیش از 7 میلیون نفر. زبان اصلیش انگلیسیه، ولی تفاوتی که میشه گفت نسبت به بیشتر یا بقیه شهرهای آمریکا داره، زبانهای دیگری هم رایج هستش توی اون شهر، از جمله اسپانیایی و دهها زبان مهاجری دیگه. عرضم به حضور شما هیوستون چهارمین شهر پرجمعیت آمریکا محسوب می شود و یکی از مهمترین مراکز اقتصادی کشور هستش. آب و هواش تابستانا بسیار گرم و مرطوب، زمستانا معتدل، بارندگی نسبتا زیاد، احتمال طوفان‌های گرمسیری در برخی از فصل‌ها وجود دارد. آب و هوای هیوستون کاملا حس جنوب آمریکا و خلیج مکزیک رو دارد. اقتصاد و صنعت این شهرم میتونیم مثال بزنیم از اینکه هیوستون یکی از مهمترین قطب‌های اقتصادی جهان در زمینه انرژی و نفت است. نفت و گاز، انرژی، پزشکی، حمل و نقل دریایی، هوافضا، فناوری. دفترهای بسیاری از بزرگترین شرکت‌های انرژی جهان در هیوستون قرار دارد. ناسا و از جمله ناسا و فضانوردی. هیوستون ارتباط تاریخی مهمی با برنامه فضایی آمریکا دارد. مرکز فضایی معروف ناسا که جمله معروفی هم دارن به نام هیوستون we have a problem باعث شد که نام این شهر برای همیشه وارد تاریخ فضانوردی شود. فرهنگ و تنوع هیوستون هم که یکی از متنوع‌ترین شهرهای آمریکا محسوب میشه و مردم از صدها فرهنگ مختلف در آن زندگی میکنند. این شهر به خاطر غذاهای بین‌المللی، فرهنگ لاتین، جامعه آسیایی بزرگ، موسیقی و هنر و فستیوال شناخته می شود. و باز هم دوباره همون دیالوگ همیشگی، چون این جام جهانی کلا بیشتر مسابقات و بیشتر میزبانی بیشتر بازی ها رو آمریکا داره دیگه، که این جمله همیشه میشه در تک تک شهرهایی که درباره آمریکا میخوایم بگیم دربارش بگیم. یعنی این جمله رو میتونیم استفاده کنیم که هیوستون یکی از میزبانهای اصلی جام جهانی 2026 خواهد بود. اسم ورزشگاهش هم NRG هستش که NRG استادیوم، که در ادامه خواهیم عکسش رو واسهتون خواهیم گذاشت. چند تا جاذبه گردشگری اگر معروف داره بهمون معرفی کن کیارش جان، یا اگر نکته‌ای هستش که میخوای اضافه کنی به شهر هیوستون که من عکس ورزشگاه رو آماده کنم برای بچه‌ها بذارم. نه سامان جان، دیگه شما کامل توضیح دادی. من تا شما عکس رو بذاری در مورد ورزشگاه بگم که NRG استادیوم شاید بیشتر از هر ورزشگاه دیگه ای توی آمریکا شبیه خود هیوستون، شهری که انگار از صدها فرهنگ مختلف ساخته شده. وقتی اطراف ورزشگاه قدم میزنی خیلی زود متوجه میشی اینجا فقط یه شهر آمریکایی معمولی نیست. صدای زبانهای مختلف رو میشنوی. رستوران‌های مکزیکی کنار غذاهای خاورمیانه،
و آدم‌های از ده‌ها کشور مختلف سال‌هاست دارن کنار همدیگه زندگی میکنن و شاید به همین دلیل فوتبال در هیوستون همیشه حس متفاوت. برخلاف بعضی شهرهای آمریکا که فوتبال یه ورزش بین‌المللی حساب میشه و اونو برای آمریکا نمیدونن و حتی باهاش سر جنگ دارن، توی هیستون فوتبال بخشی از زندگی مردم. شب‌هایی که مسابقات ملی برگزار میشه، بعضی خیابون‌های شهر شبیه بخش کوچیکی از آمریکای لاتین یا اروپا میشه. پرچم‌ها از ماشینا بیرون میاد، بارها پر از آدم‌هایی که مسابقه ها رو دنبال میکنن و ناگهان کل شهر ریتم متفاوتی میگیره که این فوتبال پیدا و این آرژی استادیوم دقیقا وسط همین فضا قرار، ورزشگاهی که سالها میزبان مسابقات کنسرت ها و حتی مسابقات بزرگ دیگه ای بوده، رویدادی که برای تگزاس تقریبا بخشی از هویت فرهنگیش بوده و شاید همین تضاده که این ورزشگاه رو اینقدر خاص میکنه. وسط تگزاس مغرور این ورزشگاهی قرار داره که خونه فوتبال اون، خونه فوتبال واقعی، یه جایی که سالها نماد فرهنگ سنتی تگزاس بوده، حالا قراره میز بزرگترین جشن که برای خیلیا شاید خوشاینده و برای خیلیا ناخوشایند و احتمالا در طول جام جهانی 2026 یکی از عجیبترین تصاویر همین ترکیب هوادارهای فوتبال از آمریکای جنوبی ها به خصوص کشورهای لاتین همسایه زیر سقفی جمع میشن که سالها مسابقات NFL رو بوده بود و همیشه عادت داشت NRG استادیوم میزبان اون جمعیت های عظیم باشه که فریاد برای فوتبال آمریکا سر می‌زنه. ولی همونطوری که مهاجرا کم کم شهر رو تغییر دادن و اون فوتبال رو وارد کردن که فوتبال واقعی، احتمالاً تماشاچی‌ها هم وارد این شهر میشن و میلیون نفر از فرهنگ‌های مختلف احساس مشترکی که وارد این شهر شد، شهر رو به صورت جدیدی دوباره میسازن و شاید هیچ شهری در آمریکا به اندازه هیستون برای چنین تصویری مناسب نباشه. مرسی ازت. در رابطه با حالا اطلاعاتی هم که من عدم الان متاسفانه این هاشش داشتم گمش میکردم. اطلاعاتی که من جمع آوری کردم برای این ورزشگاه، اطلاعات ورزشگاه NRG استادیوم ورزشگاهی در شهر هیوستون قرار دارد و یکی از مهمترین ورزشگاه چند منظوره آمریکا محسوب می شود. این ورزشگاه در سال 2002 افتتاح شد و اولین ورزشگاه NFL بود که سقف متحرک کامل داشت. هزینه ساخت این ورزشگاه در سال 2002 حدوداً 352 میلیون دلار بوده. ظرفیت فعلیش برای برگزاری جام جهانی، بازی جام جهانی، حدوداً 72,000 نفره. یکی از معروفترین ویژگی های این ورزشگاه همونطور که گفتم سقف متحرک عظیم آن است که باعث شد انرژی استادیوم به یکی از پیشرفته ترین ورزشگاه زمان خودش تبدیل شود. طراحی داخلی و ساختار چند منظوره ورزشگاه هم باعث شده سالها میزبان رویدادهای ورزشی، کنسرت ها و نمایشگاه های عظیم باشد. این ورزشگاه یکی از میزبان‌های اصلی جام جهانی 2026 خواهد بود و مسابقات مهمی در آن برگزار خواهد شد که حدوداً فکر کنم 5 الی 6 تا بازی هستش که تو اون قراره برگزار بشه که سر فرصت ما اینا رو توضیح خواهیم داد. هیوستون به خاطر جمعیت چند فرهنگی عظیمش یکی از فوتبالی ترین شهرهای آمریکایی شناخته می شود و همین موضوع باعث شده فضای جام جهانی در این شهر حال و هوای متفاوتی داشته باشد. این خودش خیلی نکته مهمیه که کیارش به خاطر اینکه مهاجر زیاد داره نسبت به بقیه شهرهای شهر هیوستون، حال و هوای جام جهانی قطعا تو این شهر یه ذره فرق داره با بقیه شهرهای آمریکا. اینو قبول داری؟ دقیقا همینطوره. یه سری شهرهایی داریم که توی امریکا فوتبالی تر از بقیه شهرها،
و معمولا مثل هیوستون شهرهایی هستند که مهاجر توشون زیاده، یا حالا مهاجر که توی اکثر شهرهای آمریکا زیاده، ولی هیوستون خیلی چند ملیتیه. همینی که حالا هم شما گفتی هم توی اون بخش که من گفتم عنوان کردیم، اینه که میتونی خیلی راحت صحبت کردن به زبونهای دیگر رو با گوشت بشنوی. و حالا مهمترین چیز اینه که هیوستون این فرهنگ و وسط تگزاس درست کرده و خب این خب خیلی چیز خوبیه. حالا یک جوری انگار تگزاس داره با کل تگزاس رو با هیوستون باید جدا کنیم، ولی در هر صورت تشابه ها و تضادهای خیلی عجیبی داره ایالت تگزاس و شهر هیوستونی که توی تگزاس. و خیلی چیزا در موردش هم خیلی فیلم و سریال میسازن، همین اتفاقای این تضادها و این واقعیت هایی که وجود داره. ولی قطعا به خاطر اون جمعیت که از کشورهای مختلف هست، یکی از چیزهایی میشه که حال و هوای جام جهانی توی اون شهر فرق میکنه. خب ازم موضوع شما که شهر بعدی شهر کانزاس سیتی هستش. کیارش جان صحبت های شما رو بشنویم در رابطه با کانزاس سیتی. کانزاس سیتی شاید از بیرون یکی از آرومترین شهرهای جام جهانی 2020 از آسمون خراش‌های نیویورک شد خبریه، و نورهای هالیوود لس آنجلس اونجا میبینی و هیاهو، نه هیچ دیگه ای که نشان از مدرن بودن افراطی داشت. اما دقیقاً همین یه چیزی که این شهر رو خاص میکنه. کانزاس سیتی هنوز حس آمریکای قدیمی نگه داشت، شهری که انگار روی موسیقی، باربیکیو و ورزش ساخت. وقتی شب وارد بعضی خیابونای شهر میشی، هنوز میتونی صدای جاز رو از بارهای قدیمی بشنوی. نورها خیلی کمرنگن، کلوب‌های کوچک میتونن موسیقی و صداشون رو به گوش افراد شهر برسه. آدم‌هایی که انگار عجله‌ای برای سریع زندگی کردن ندارن و شاید همین آرامش باعث میشه آدم‌ها قدرت واقعی شهر رو دیرتر بفهمن. چون کانزاس سیتی وقتی پای ورزش وسط باشه، ناگهان تبدیل به چیز دیگه ای میشه. هوادارای این شهر فقط تشویق نمیکنن، فریاد میزنن، زندگی میکنن و دیوانه میشن. سالهاست که مسابقات کانزاس سیتی چیفز در شهر در شبیه رویدادهای فرهنگی برگزار تا فقط یه مسابقه. روز بازی پارکینگ های اطراف ورزشگاه از ساعتها قبل پر میشه، باربیکیوها روشن میشه و موسیقی پخش میشه و کل شهر آرام آرام وارد ریتم مسابقه میشه. و شاید این همین چیزیه که جام جهانی تو کانزاس سیتی یه چیز عجیب و خاص میشه، چون اونا عادت دارن حداقل 5 الی 6 ساعت قبل هر بازی دور استادیوم جمع بشن و با همدیگه خوش بگذرن و زندگی واقعی و ساده امریکایی رو تجربه کنن. این شهر از قبل بلده چطور برای ورزش زندگی بسازه. اما جالب ترین بخش ماجرا شاید فوتبال باشه. در کشوری که فوتبال مدت‌ها زیر سایه ورزش‌های دیگه بوده، کانزاس سیتی یکی از اولین شهرهایی بود که واقعا فوتبال رو جدی گرفت. سالهاست هوادارای کانزاس سیتی فضایی ساختن که بعضی وقتها بیشتر شبیه فوتبال اروپا یا آمریکای جنوبی تا یه شهر معمولی. و حالا جام جهانی قرار وارد همین شهری بشه که خودش برای فوتبال واقعی که ما میشناسیم احترام خیلی خاصی قائله. شهری که شاید از بیرون آروم به نظر برسه، اما وقتی جمعیت داخل ورزشگاه فریاد میزنن، یکی از بلندترین و ترین شهرهای آمریکا. شاید کانزاس سیتی پرزرق و برق نباشه، یا شاید عجیب باشه که چرا میزبان جام جهانی، ولی احتمالاً یکی از واقعی ترین ها خواهد بود. چون شهری بوده که فوتبال رو به آمریکا معرفی کرده، شهری که هنوز ورزش رو
قبل از هر چیزی احساسات آدم‌ها رو، نه چیزی که در بقیه شهرهای دیگه. ها با ورزش و با احساساتشون زندگی واقعی میکنن و خیلی دوست ندارن وارد دنیا، چون ارزش زنده بودنشونو بیشتر از مدرن بود. مرسی ازت. اطلاعاتی هم که حالا ما جمع کردیم در رابطه با کانزاس سیتی. کانزاس سیتی یکی از مهمترین شهرهای منطقه مرکزی آمریکا محسوب میشه. این شهر در ایالت میزوری قرار دارد و به معروف به باربیکیو، موسیقی های جاز آمریکایی و فرهنگ ورزشی پرشور و فضای کلاسیک آمریکایی معروفه. حدود جمعیتش هم بیش از 2,200,000 نفر، البته بیش از این 2,200,000 نفر گفته میشه که جمعیت داره. ارزم به حضور شما کانزاس سیتی در مرز ایالت‌های میزوری و کانزاس قرار گرفته و یکی از مهمترین شهرهای مرکز آمریکا به حساب میاد. آب و هوا تابستان‌ها گرم و مرطوب، زمستان‌ها سرد و برفی، بهار و پاییز معتدل و طوفانی. این شهر این شهر آب و هوای 4 فصل واقعی دارد و تغییر فصل‌ها در آن کاملا محسوس است. ارزم به حضور شما که توضیحات دیگه که بخوام بهتون بگم در رابطه با این هوادارا تیمای مشهوری داره که تو توضیح دادی دربارش و هواداران ورزشیش هم این شهر معروفن به وفاداری و سرصدای فوق‌العاده زیادشون. و باز هم طبق همیشه کانزاس سیتی یکی از شهرهای مهم میزبان جام جهانی 2026 هستش و کلی مسابقات قرار توش برگزار بشه که قطعا سر استادیومش ما توضیحات خواهیم داد. اقتصاد شهر هم بر پایه حمل و نقل و کشاورزی و فناوری و خدمات مالی و تولید صنعتی هستش و جاذبه‌های معروفی هم داره که حالا اگر دوست داشتید میتونید، البته کیارش جان اگر میدونی چند تا از جاذبه‌های معروفش هم بگی ممنونت میشم که من برم عکس استادیومش رو پیدا کنم بیارم که توضیحات درباره استادیومش بدیم.
توضیحاتی که دادی حالا من قبل از اینکه بخوام توضیحات حالا اطلاعاتی که درباره ورزشگاه اروهد دارم میخوام بگم منو برد تو حال و هوای دربی های حالا خیلی بی ربط و رندوم هم شاید باشه ولی دربی های چند سال پیش مثلا 10 سال پیش استقلال پرسپولیس هم اینجوری بود. اگر یادت باشه مثلا یه سری طرفدارا از شبای قبل می اومدن اونجا چادر میزدن بغل استادیوم که نوبتشون برسه بتونن تیکت بخرن و اینا. و این جو خیلی جو جالبی بود. یعنی ماهایی هم که مثلا نزدیک به استادیوم بودیم شاید مثلا از ساعت 5 صبح راه میافتادیم که برسیم بلیط گیرمون بیاد. حالا اینجا حالا بلیط فروشیش قبل شده ولی اینکه میان 6 7 ساعت قبلش این فستیوال باربیکیو اینجور چیزا دارن خیلی به نظر من جذاب و قشنگ میشه. همونطوری هم که گفتی فکر کنم یکی از قدیمی ترین ورزشگاه های میزبان های جام جهانی هم باشه از لحاظ ساخت. درست میگم بله، کیارش؟ دقیقا یکی از قدیمی ترین هاست، مخصوصا توی امریکا جزو قدیمی. آره چون بله. بیش از 5 دهه ساختش. الان من اطلاعاتی که دارم نوشته که ورزشگاه اروهد در شهر کانزاس سیتی یکی از افسانه ای ترین ورزشگاه های فوتبال آمریکایی در جهان محسوب میشه. این ورزشگاه در سال 1972 افتتاح شده و به خاطر جو فوق‌العاده و پرسر و صدایش شهرت جهانی دارد. هزینه ساخت اولیه حدوداً 43 میلیون دلار. ظرفیت فعلی برای جام جهانی حدوداً 76 هزار نفر و اروهد استادیوم سالهاست به عنوان یکی از پرصداترین ورزشگاه دنیا شناخته می شود و حتی رکورد بیشترین صدای ثبت شده در یک ورزشگاه ورزشی را هم در اختیار داشته. طراحی کلاسیک اما عظیم آن باعث شده فضای ورزشگاه حس خاص و سنتی ورزشگاه آمریکایی را حفظ کند، برخلاف بسیاری از استادیوم‌های مدرنی که بیشتر شبیه مراکز سرگرمی هستند. این ورزشگاه یکی از میزبان‌های جام جهانی 2026 خواهد بود. مسابقات مهمی در آن برگزار خواهد شد که حدوداً فکر کنم اگر اشتباه نکنم 6 تا مسابقه باشه که حالا سر موقعش ما صحبت خواهیم کرد. ولی خیلی چیز جالبیه. یعنی من اگر یه تیکت میگفتن بهم بده واسه مثلا حالا هر بازی بتونم برم ببینم قطعا شهر کانزاس سیتی رو انتخاب میکردم اروهدو. چون جوی که داره مثلا از 6 ساعت قبلش این فستیوال فوده یعنی میدونی چی اون حس و حال جام جهانی خیلی زنده تر میشه واسه من. یکی حداقل نمیدونم حس تو چجوریه نسبت به این فستیوال قبلش و حالا اون جوی که هستش و اینکه 6 ساعت شاید واسه خیلیات زننده باشه یعنی سخت باشه بخوام منتظر باشم ولی خب همینه دیگه. جام جهانی 4 سال یک باره و اون یک روز شما قرار لذت ببری از اون بازی. سامان جان، این چیزی که قبل از مسابقات مخصوصا مسابقات NFL که برگزار میشه توی امریکا، کلا توی خیلی شهرهای آمریکا این هست، چون اکثر ورزشگاه پارکینگ های خیلی بزرگی دارن، افراد ماشیناشون رو میارن و کنار ماشیناشون باربیکیو را میندازن، هم خانوادگی میان و قبلش حسابی میخورن مینوشن و بعد وارد ورزشگاه.
ولی مال کانزاس یه تفاوتی داره که ساعت خیلی زیادی میاد، یعنی اینو خیلی ها مثلا عنوان کردن که 5 6 ساعت بعد پارکینگ ها دیگه جا نداره 5 6 ساعت قبل از باز. حالا مثلا توی خیلی شهرها این کارو میکنن و یه جور فرهنگ امریکایی کلا این کار، چون اکثرا مسابقاتشون روز تعطیله و یکی از تفریحات سنتی امریکایی همینه که بخوان برن NFL بازی ها رو ببینن و قبلش باربیکیو کنن، دوره هم میگن میخندن میرقصن میشن و بعد وارد ورزش کنن و جو عجیبه و فوتبال آمریکایی که دیگه خب حالا گفتن نداره، چون ما سعی میکنیم فوتبال واقعی بیشتر ترویج کنیم. ولی خب به هر حال این فرهنگی که دارن و کانزاس اونو خیلی میشه بگیم یه جوری اگزاجره تر نگه داشته، ولی اون چیزی که خود این ساختمون ها رو نگه داشتن و حالا تاریخی که شما اعلام کردی برای ساخت این ورزشگاه بوده، شاید از تقریبا نگیم 70 80%، اگه نگیم ولی 70 80% مخاطبای ما قطعا سن این ورزشگاه از سن اونا بیشتر. موقعی ساخته شده که مثلا بخوایم فارسیش کنیم میشه 1351. از ورزشگاه تقریبا با ورزشگاه آزادی ما توی یه رنج سنی 52 ساخته شد. مرسی ازت. از من و تو هم خیلی بزرگتره، فکر کنم مجموع من و تو بشم سن این ورزشگاه. میخوام خودمون رو جوون کنم کیارش، اصلا صداشو در نیارم. خب آقا بریم معروف ترین شهر برای حداقل ما ایرانیا که اصلا معروف به تهران جلس و برسیم به لس آنجلس. من تصویری هم که حالا انتخاب کردیم من و کیارش برای لس آنجلس یه جورایی حس و حال تهران میده، اون دود و اینا یه جورایی عکس انگاری مثلا اینه که هوا آلوده است، در حد این که مثلا امکان داره مدارس تعطیل باشه فردا. میخواستم ببینم خب صحبت کیارش رو بشنویم درباره لس آنجلس که میگم خیلی معروفه بین ما ایرانی ها لس آنجلس، که مخففش هم همون الی خودمون میگیم. بفرمایید کیارش جان. لس آنجلس شاید بیشتر از هر شهر دیگه‌ای توی جهان شبیه یک تصویر باشه، شهری که آدم‌ها قبل از دیدنش بارها اونو توی فیلم‌ها، موزیک ویدیوها، اینستاگرام و تلویزیون دیدن. نورهای هالیوود، نخل‌های بلند، سواحل کالیفرنیا، ماشین‌هایی که زیر آفتاب حرکت می‌کنن و شهری که انگار همیشه در حال اجرا کردن یک نمایش بزرگ. اما پشت این تصویر براق، لس آنجلس شهر عجیبی، شهری که همزمان واقعی و غیر واقعی به نظر. اینجا جاییه که میلیون ها نفر با رویا واردش شد، رویای مشهور شدن، موفق شدن، دیده شدن. بعضیا ستاره شدن، بعضیا گم شدن، بعضیا هم هنوز هر روز دنبال شانس بعدی میگن. و شاید برای همین لس آنجلس همیشه حس امکان داره، چیزی که شاید واقعی باشه، غیر واقعی. این حس که هر چیزی ممکن است، ولی باید زندگی کنیم تا بتونیم واقعا ترجمه کنیم. وقتی شبها در شهر حرکت میکنی خیلی زود میفهمی که لس آنجلس فقط یه شهر است، مجموعی از دنیاهای مختلف، از محله های لوکس بورلی هیلز گرفته تا خیابون های شلوغ لاتین، از ساحل ها تا استادیوم های عظیم فیلمسازی. همه چیز کنار هم قرار گرفته ولی هر کدوم انگار جهان خودش شده و وسط همه این دنیاها ورزش هم تبدیل به بخشی از فرهنگ نمایی. در لس آنجلس مسابقه ها فقط مسابقه نیست، یه اتفاق بزرگ رسانه‌ای، یه جور کنسرتن، انگار شو داره برگزار، بخشی از تصویر شهرن. و شاید برای همین جام جهانی 2026 کاملا به لس آنجلس تعلق، چون جام جهانی مدرن دیگه فقط فوتبال نیست، میلیاردها نفر مسابقه رو از پشت صحنه
نمایش دارن. لحظه ها تبدیل به میم، ویدئو و ورزشگاه ها بخشی از تصویر جهانی تورنمنت. لس آنجلس این رو بهتر از هر شهری میفهمه. اینجا سال هاست که بلده چطور یه اتفاق رو به تصویر جهانی تبدیل. اما شاید جالب ترین بخش ماجرا این باشه که زیر تمام این زرق و برق، فوتبال در لس آنجلس واقعا زنده. فرهنگ لاتین شهر، مهاجرایی که فوتبال رو با خودشون آوردن و نسل جدیدی که با MLS و فوتبال جهانی بزرگ شدن، باعث شدن لس آنجلس آروم به یکی از فوتبالی ترین شهرهای آمریکا تبدیل. و وقتی جام جهانی شروع بشه احتمالاً شهر کاملا تغییر میکنه، از لحاظ اینکه تعداد فوتبال دوستاش بیشتر میشه، پرچم ها روی ماشین ها برافراشته میشه، خیابون ها شلوغ میشه و بارهایی که مسابقات پخش میکنن پر از آدم هایی میشه که از سراسر جهان برای چند هفته وارد یک فیلم مشترک شدن. فیلمی که لوکیشن اصلی، قدیمی ترین لوکیشن جهان، آنجا. مرسی ازت، ممنون، متشکر. حالا اطلاعاتی هم که ما داریم در رابطه با شهر لس آنجلس، یکم مشهورترین و بزرگترین و تاثیرگذارترین شهرهای جهان محسوب میشه. این شهر در ایالات کالیفرنیا قرار داره و به خاطر هالیوود، صنعت سرگرمی و سواحل معروف، فرهنگ جهانی و سبک زندگی خاصش شناخته می شود. همونطور که گفتیم جزء ایالت کالیفرنیا هستش لس آنجلس. جمعیت شهر به بیش از 18 میلیون نفر گفته میشه که هستش و زبان اصلی انگلیسی و زبان رایج دوم اسپانیایی هستش. لس آنجلس دومین شهر پر جمعیت آمریکا هستش و یکی از مهمترین مراکز فرهنگی، رسانه‌ای و اقتصادی جهان محسوب میشه. آب و هوای لس آنجلس آب و هوای مدیترانه‌ای هستش، تابستان‌های گرم و خشک و آفتابی، زمستان‌های معتدل. تقریبا بیشتر روزهای سال آفتابی هستش. آب و هوای شهر یکی از معروف‌ترین ویژگی‌های لس آنجلس هستش. عرضم به حضور شما که لس آنجلس قلب صنعت سرگرمی جهان محسوب میشه. مهمترین بخش‌های فرهنگی شهر هالیوود، صنعت سینما و تلویزیون، موسیقی، شبکه‌های رسانه‌ای، تولید محتوا، فضای دیجیتال. بسیاری از فیلم‌ها و سریال‌ها و موسیقی‌های معروف جهان در این شهر ساخته می‌شود. از لحاظ فرهنگ و تنوع این شهر هم بخوایم بگیم، لس آنجلس یکی از چند فرهنگی ترین شهرهای جهان است و مردم از سراسر دنیا در آن زندگی می کنند. فرهنگ شهر ترکیبی است از فرهنگ لاتین آمریکایی، آسیایی، خاورمیانه‌ای و هنر و مد. عرضم به حضور شما که ورزشی، لس آنجلس یکی از بزرگترین شهرهای ورزشی جهان محسوب می شود که حالا چند تا از تیماشون هم که حالا لس آنجلس اف سی، لس آنجلس لیکرز و در رابطه با جام جهانی هم لس آنجلس یکی از مهمترین شهرهای میزبانی جام جهانی 2026 خواهد بود و مسابقات در صوفی استادیوم که قطعا بعد از این تصویر بهتون نشون خواهیم داد استادیومو، برگزار می شود. سبک زندگی هم که لس آنجلس به خاطر سواحل معروف، زندگی شبانه، مد و فشن، ماشین های بزرگ و عظیم شناخته می شود. همین، بریم سراغ استادیومش. اگر تو اطلاعاتی داری که میتونی اضافه کنید ممنون میشم. نه حتما در مورد لس آنجلس قطعا حرف زیاد قراره بزنیم، غیر از اینکه خب حالا همه شهر بزرگیه و مهم. خب حالا ایران هم دوتا بازی اونجا داره. ببین یه چیز، من اصلا نمیخوام وارد کشورها بشم، فقط یه نکته چون اسم اینجا اومد اینه که حالا بعداً به حواشی و اینا میپردازیم، ولی من یه نکته رو میخوام بگم. توی تمام ادواری که ایران توی جام جهانی شرکت کرده،
خوششانس ترین دوره‌ای که توی تاریخ بوده این دوره است، که از نظر گروه بندی که نصیبش شد، چه از نظر استادیومی. یعنی خود امریکای میزبان انقدر خوششانس نبود که 2 تا بازی توی لس آنجلس، و چون دیگه یکی از بهترین ورزشگاه امریکاه، حالا در موردش حرف میزنیم. آره چرا که نه، من یه لحظه اطلاعات استادیوم رو پیدا پس بکنم. من بگم در مورد استادیوم آره اینه آره بگو. که ورزشگاه سوفای بیشتر از اینکه شبیه یک ورزشگاه باشه، شبیه تصویری از آینده لس آنجلس، شهری که سالهاست مرز بین ورزش، سینما، موسیقی و سرگرمی رو از بین برده. وقتی برای اولین بار وارد مجموعه ورزش، خیلی زود میفهمی اینجا قرار نیست فقط یک مسابقه. همه چیز طوری طراحی شده که حس کنی وارد یک دنیای عظیم شد. صفحه نمایش های غول پیکر، نورهایی که شبها تمام مجموعه روشن میکنه، و معماری که بیشتر شبیه فیلم‌های علمی تخیلی هالیوود میمونه یک استادیوم. و شاید هیچ شهری به اندازه لس آنجلس برای چنین ورزشگاهی مناسب نبود. یا شهریه که آدم‌ها عادت دارن همه چیز رو بزرگترین و نمایشی ترین حالت ممکن ببینن. کنسرت‌های عظیم، مراسم‌های جهانی، فرش قرمزها، سوپربول، شوهای تلویزیونی و میلیون‌ها دوربینی که همیشه توی لس آنجلس روشنن. دقیقاً وسط همین جهان باید این ورزشگاهی که از همون اول فقط برای ورزش طراحی نشده، برای تصویر ساخته شده، برای لحظه‌ای که قرار میلیاردها نفر اون رو روی صفحه‌های موبایل، تلویزیون و شبکه‌های اجتماعی خودشون ببینن. و شاید به همین دلیل جام جهانی 2026 کاملا وفادارانه به این ورزش معلق، چون جام جهانی مدرن یه فقط داخل زمین اتفاق نمیفته، و این بخشی از یک نمایش، بخشی از اون روی اینستاگرامه، بخشی از اون داخل ویدیوهای یوتیوب، و بخشی در واکنش‌های لحظه‌ای مردم، و بخشی در تصاویریه که از ورزشگاه‌ها در ذهن جهان باقی خواهد. این ورزشگاه اینو خوب میفهمه. یا حتی مسابقات NFL هم گاهی بیشتر یک شوی عظیم رسانه‌ای، و وقتی جام جهانی شروع بشه احتمالاً چندین برابر میشه، چون اصلا این ورزشگاه رو برای اینکه این ورزشگاه رو گرونترین ورزشگاه دنیا کردن که توی لس آنجلس باشه. شاید بعضی ورزشگاه‌ها فقط میزبان جام جهانی باشن، ولی صوفی این رو داره که احتمالاً یکی از تصویرهای اصلی جام جهانی 2026 رو رقم خواهد زد. همونطور که لس آنجلس بزرگترین تصویرهای تاریخ انسان رقم، مطمئن ورزش رو خواهد. مرسی ازت، ممنون. منم اطلاعات ورزشگاه سوفای بخوام بهتون یعنی بهتون بگم، اطلاعاتی که ما داریم، ورزشگاه سوفا یکی از پیشرفته ترین و گرانترین ورزشگاه تاریخ جهان محسوب می شود. این ورزشگاه در سال 2020 افتتاح شده و خیلی ها آن را نماد نسل جدید استادیوم های فوق مدرن آمریکا می دانند. هزینه ساختش حدوداً 5.5 میلیارد دلاره، یعنی 5 میلیارد و 500 میلیون دلار. ظرفیت فعلی برای جام جهانی حدوداً 70,000 نفر که ظرفیت قابل افزایش داره، تا بیش از 100,000 نفر هم میتونه افزایش پیدا کنه. یکی از معروفترین ویژگی های استادیوم سوفای سقف شفاف و عظیم و صفحه نمایش دو طرفه 360 درجه معلق آن است که
تقریبا از هر نقطه ورزشگاه دیده می شود. کل مجموعه بیشتر شبیه یک شهر هوشمند طراحی شده تا فقط یک استادیوم ورزشی نباشد. این ورزشگاه یکی از مهمترین میزبان‌های جام جهانی 2026 هست که حدوداً فکر کنم 7 تا بازی قرار توش برگزار بشه. لس آنجلس به خاطر صنعت و سرگرمی و سینما و فرهنگ و جهانیش یکی از مهمترین شهرهای میزبانی جام جهانی 2026 محسوب میشه. علاوه بر فوتبال سوفای استادیوم میزبان کنسرت‌های عظیم جهانی و رویدادهای بزرگ رسانه‌ای و سرگرمی بوده است. این بود آخرین شهر و استادیوم که می‌خواستیم در این بخش از ویدیو معرفی کنیم. اگر نکته‌ای داری دوباره در رابطه با این لس آنجلس و سوفای عزیز بشنویم کیارش جان. نه سامان جان، نکته دیگه ای نیست، همه صحبت ها رو شما هم کردی و کامل و خیلی خوشحال شدم که در کنار هم دیگه بودیم و در کنار دوستان و اینکه حتما با شهرهای دیگه و ادامه شهرهای امریکا و میزبانهای حتما برمیگردیم کنارتون و یا در خدمتتون خواهیم بود. سامان و کیارش با شما صحبت میکردن و این سامان. مرسی ازت. منم تشکر میکنم از مخاطبین عزیزی که تا الان وقتشون رو برای ما گذاشتن و این ویدیو رو نگاه کردن. ما با ویدیو بعدی همونطوری که کیارش عزیز گفتش با معرفی 5 تا شهر دیگه که از آمریکا مونده و استادیوماشون دوباره پیشتون میایم و بعدش پارت 3 و پارت آخر میشه 2 تا شهر کانادا و 2 تا استادیوماش و 3 تا شهر مکزیک و استادیوماش که میزبان‌های جام جهانی هستن. معرفی کاملشون رو براتون آماده میکنیم، ولی خب تو 3 تا پارت دیگه. الان پارت 1 6 تا شهرها رو معرفی کردیم و استادیوماشون و فرهنگاشون و جزئیاتی که اطلاعاتی که داشتیم و در اختیارتون گذاشتیم. امیدوارم که از دیدن ویدیو لذت ببرید. یک بار دیگه درخواستی که ازتون دارم اینه که روی دکمه سابسکرایب بزنید، هر 2 تا چنل، هم سامان شوان هم کیا مدیا رو حتما سابسکرایب کنید، زنگوله رو حالت آل بذارید، واسمون لایک و کامنت هم بذارید، نظرات خودتون هم بگید در رابطه با ویدیو. امیدوارم که این ویدیو باز هم میگم مورد پسند قرار گرفته باشه. تا ویدیو بعدی، فعلا خدا نگهدار.